تیوی پلاس اولین تلویزیون اینترنتی ایران تقدیم می کند. وقتتون بخیر بینندگان محترم شبکه تیوی پلاس. ما از دفتر شبکه با شما صحبت میکنیم و افتخار داریم که میزبان یه هنرمند بین‌المللی هستیم، جناب آقای مانوس، بازیگر فیلم ایده اصلی، که افتخار دادن تشریف بردن دفتر ما. یک گپ و گفت صمیمانه داریم باش. تق بفهمید. اونم خیلی تشکر میکنه، خیلی خوشحاله که اینجاست و یه سلام بزرگ به مخاطبای تیوی پلاس میکنه. آقای مانوس، من شنیدم که شما تصورتون راجع به ایران بوده که وقتی میان ایران همه چی بیابونه و اینجا مردمش اسلحه دارن و یه چیزایی که از دوستای اطرافتون شنیدم راجع به ایران فکر میکنید. واقعا اینجوری فکر میکنید و چیا به شما گفته بودن قبل از اینکه بیاین ایران؟ میگه من خودم به شخصه همچین تصوری نداشتم، ولی مردم دنیا یه همچین تصویری در مورد ایران دارن، چون خودش خیلی سفر میکنه همه جای دنیا و به خاطر اینکه توی آمریکا زندگی کرده این مدتی دوستای ایرانی زیاد داشته و به واسطه اونا و همچنین بازیگرا و آزیتا موگوی و بقیه عوامل ایده اصلی باعث شدن که خیلی تصویر خوبی از مردم ایران داشته باشه. Not only that, but I want to say to you and to your audience that یه تصورم در مورد ایران الان اینه که خیلی مردم خوب و دوستانه و رفتارهای دوستانه و خیلی عالی هستن، دقیقا مثل مردم یونان، چون مردم یونان هم به این رفتار خوبشون و اینکه از قلبشون آدما رو دوست داشته باشن معروفن و همین حسو من الان نسبت به مردم ایران دارم که نسبت به بقیه جاهای دنیا خیلی مردم بهتر و دوست داشتنی تر. به شما گفته بودن که ممکنه که تو ایران قحطی باشه و چیزی واسه خوردن هم گیرتون نیاد و اونجا یه کشور عجیب غریبه؟ میگه اتفاقا نه، برعکسه. من دوستایی داشتم که خیلی حسودیشون میشد به من که دارم میام ایران، بعد هی بهم میگفتن که مثلا خوش به حالت که میری اون فرهنگو میبینی، به اونجا میره، کاش ما جای تو بودیم میتونستیم بریم اونجا. And then when I meet the culture, so I have people say I'm jealous, I want to go to Iran too. زمانی که پیشنهاد حضور شما به عنوان یه بازیگر توی فیلم ایرانی مطرح شد، چه احساسی داشتین و چی شد که قبول کردین و چی شد که تیم سازنده فیلم ایده اصلی به شما رسیدن؟ I always wanted to be in an Iranian film since I was a young میگه که اولش که بهم پیشنهاد دادن، اولین چیزی که برام جذاب بود اینه که توی فیلم ایرانی قرار بازی کنم و همیشه از وقتی که بازیگر جوونی بودم دوست داشتم که با ایران کار کنم، مخصوصا حالا بعدش، بعد از اینکه فیلم جدایی نادر از سیمین رو دیده خیلی بیشتر مشتاق شده. پس وقتی که از ایران بهش زنگ زدن سریع دلش خواسته که قبول کنه. اولش خیلی وارد این نشده که ببینه چه نقشیه و چیه، سریع مشتاق شده. چرا اوایلش از مهیلا زاده می ترسیدی؟ Did you? They told me that she's like a very important actress in Iran. She's on the best. میگه که اولش چون همش شنیده بودم بهم گفته بودن که مهیلا زارعی یکی از بهترین بازیگرای ایرانه و خیلی مهم و یه جورایی مریل استریپ ایرانه. بر همین توی پلان اول واقعا آره یکم ترسیده بودم، ولی یه خورده که گذشت و با هم حرف زدیم و در مورد فرهنگ ایران و یونان با هم دیگه گپ زدیم، دیگه خیلی دوست شدیم و دیگه در ادامه خیلی راحت و خوب بوده. ما مهاجم تیم ملی فوتبال ایران کریم انصاری فر اومد توی لیگ یونان بازی کرد و با یه دختر ثروتمند یونانی ازدواج کرد. گفتم شاید شما بخوای انتقام بگیری، یعنی مثلا جبران کنی این وصلت در واقع جذابو.
Gossip. Yeah, I take revenge for my country. بله من انتقام من کشورمو از شما میگیرم. حالا واقعا یونانیا خوش‌تیپ‌تر و جذاب‌ترن یا ایرانیا واقعا؟ Okay. She's one of the nicest girls I ever met. میگه که خانم ایرانی هم خیلی خوشگلن و معروفن به خاطر چشم و ابرو. وقتی که آمریکا بوده با یک دختر ایرانی که اونجا بزرگ شده بوده هم قرار داشته و همه دوستاش بهش میگفتن که با این ازدواج کن خیلی خوشگله خیلی خوشگله. ولی خب میگه که در واقع زنای ایرانی هم خیلی خوشگلن، یعنی یه جورایی مثل همه. در واقع اون دختری که ایرانی بوده توی امریکا بوده، درسته؟ آره آره. ولی باهاش ازدواج نکرده. But you didn't marry her. No. چرا؟ I wasn't ready. آماده نبوده. چند سالتونه مانش؟ I was younger. How old are you? Now 45. 45؟ مhm. 45. بابا دیگه 45 سالگی اینجا توی ایران دو سه تا بچه داره. I should marry. Yeah. That's why I will make movies here. Maybe you find me one. خاطر همین میخوام اینجا فیلم بازی کنم. مگه اینکه تو برام زن پیدا کنی. You're famous, you can find me one. میگه تو مشهوری میتونی یه زن برام پیدا کنی. خب فرض کنیم که ایرانی‌ها میخوام بیان یونان واسه سفر و تفریح. کجاهای یونان رو خودت پیشنهاد میکنی که حتما بهش سر بزنن و ازش لذت ببرن؟ میگه که حتما باید موزه اکروپولیس رو ببینن و خودش رو ببینن. در ضمن اونجا ساحل‌های خیلی جذابی داره که ببینن. بعد یه سری محله‌های قدیمی داره که خیلی پیشنهاد میکنه. بعد در آخر میگه که یه رستوران خیلی خفن هست که رستوران خودشه، خودش صاحبشه. و تازه یه رستوران دیگه خیلی خفن هم هست که اونم صاحبش خودشه. خب دیگه همه خفنه دست خودشه. مانوس تو چهره زیبایی داری، شنیدم که کار مدلینگ هم انجام میدی و خب با توجه به اینکه رستوران بزرگ و خیلی مشهوری هم داری قطعا ثروتمندی و به قول معروف به قول ایرانی میگن بچه پول داری. چقدر ثروت و چهره زیبا تو سینما یونان ملاکه واسه موفقیت؟ I have a great company with my partners and now expand outside Greece and to me I don't see if I have money or not. Money for me is just a medium to do things that I enjoy. میگه که خیلی ممنونم که میگی من خوشتیپم و در ادامه این که پول یه چیزیه که خب یه روز نداشتمش ولی الان دارمش و سعی میکنم که هی بیشترش کنم و یه کمپانی بزنم و این رستوران رو بزنم و از این کارا بکنم. و چیز خوبی که الان که پول دارم برام داره اینه که میتونم خیلی با دقت انتخاب کنم. یعنی یه موقعی بوده واقعیتش که نقشایی رو مثلا به خاطر اینکه پول نداشتم انتخاب میکردم، ولی الان انتخابش به خاطر الان با توجه به اینکه شما خودت اعلام کردی که من آدم ثروتمندی هستم و خب فیست هم که ماشاءالله و اندامت هم که خیلی خوبه و جذابه، این فرصت رو به خانوم های ایرانی بعد بدی که به تو شما دایرکت بدم و بخوان باهات آشنا بشم. Tell him that I'm afraid of him. You should. He has this sweet smile. میگه من ازت میترسم. این لبخند شیرینو داری ولی واقعا ترسناکی. He's like, oh my God, let me translate and then you will know. Oh my God. مانوس ما علاوه بر دو تا خانومی که توی این کار جزء بازیگر معروف ایران بودن، سه تا بازیگر پسر داشتیم که معروف بودن: بهرام رادان، پژمان جمشیدی، مهراد صدیقیان. که قطعا بعد از اینکه شما کار تصویر برداری و فیلم برداریتون تموم شد، شبا آزاد بودین و می‌خواستین استراحت کنین و رستورانی و اینا، کدومشون همه شیطون تر بودن؟ اصلا خیلی آنه اسلوشون بده اتفاق نمی‌افتاد. گاسیپ اباوت دم. Yes. After shooting, when you were resting and you had dinner, میگه که اولش که گفتش که با مریلا خیلی صمیمی شده. مریلا جلوی دوربین خیلی جدیه ولی موقعی که جلوی دوربین نیست خیلی با مزه است و خیلی باهاش وقت میذاره. بین پسرام با بهرام رادان خیلی صمیمی شده. پژمان جمشیدی هم به نظرش خیلی بازیگر کمدی خوبی و خیلی با مزه است. مهرداد صدیقیان اونجا باهاش صحنه نداشته که بازی کنه ولی بعدا اینجا دیدتش و خیلی به نظرش خوشش اومده ازش. Because we didn't have scenes together in the movie. Oh, honest,
میگه که توانایی بازیگرای ایرانی خیلی زیاده و چیزی که خیلی دوست داره در موردشون اینه که خیلی طبیعی بازی میکنن و خیلی عمیق بازی میکنن و این چیزی که خودش هم تو بازیگری بهش علاقه داره و خیلی هم یکی از دلایلی که دلش میخواد بیشتر تو ایران فیلم بازی بکنه همین بازی طبیعی و واقع گرایانه بازیگر ایرانیه. تو گفته که خودم صاحب رستوران های بزرگی هستم توی یونان، شنیدم که سر صحنه فیلم برداریتون غذای ایرانی هم سرو شده. اولین باری که قرار بود غذای ایرانی بخوری چه حسی داشتی، چی فکر میکردی؟ و واقعا چون غذاهای یونانی هم به شدت طرفدار دارن، حتی ما تو ایران رستوران یونانی خیلی معروف هم داریم و بخوای مقایسه کنی فکر میکنی که کدومش برای خود جذاب تره؟ Iranian food with Greek food have some similarities. Everything kebab we also have it in our culture. میگه که غذاهامون یه ذره شباهت داره به هم، مثلا ما هم کباب و مثلا با سبزیجات و این چیزا زیاد میخوریم، همه چی گوشتای مختلف رو کباب میکنیم و در ولی یه چیزی که خیلی خاصه در مورد غذاهای ایرانی اون غذاهای سنتی مثل قرمه این چیزا که خیلی جذابه و اونا هم همینطور غذاهای سنتی خودشون دارن، برای همین خیلی شبیه و به یه اندازه فکر میکنه که هر جفتش خیلی خوبه. Where I come from, so I think they're both really interesting cuisines, and we do have Iranian restaurants in Athens, very good Iranian restaurants. ایران انقدر جذاب بوده برات که مثلا بر فرض مثال یه روزی اصلا واسه کارم نباشه، واسه تفریح بخوای با خانوادت یا دوستات بیان ایران سفر بکنی، اصلا چیز جذابی دیدی تو این چند روزی که تو ایران بودی؟ Yes, I want to go to North Iran. میگه که آره خیلی دوست دارم، مخصوصا این دفعه که اومدم خیلی دارم میخواستم شمال ایران ببینم، چون یه سری عکس‌ها بهم نشون دادن که ساحل‌ها و جنگل‌های خیلی جذابی داره، ولی اگه مثلا برای فیلم بیام و سفرم بکنم که خب خیلی دیگه ترکیب عالی میشه. ایران یه کشور خیلی بزرگه که خیلی جاهای مختلفه رو حتما دلم میخواد بیام، که اصفهان رفته دیروز و تهران هم که دیده دوست داره جای دیگه هم ببینه. Yeah, sure. It's okay. No money discussion now. Please help yourselves. چقدر راجع به سینما ایران شناخت داری و راجع به سلبریتی ها و سوپر استارای ایران؟ I know a few actors. Of course I know the actors that work with Mastermind, but I know some other very very big famous actors and for cinema I know one of چند تا از بازیگرای معروف ایرانو میشناسم، خب اونایی هم که باشون کار کردم که خب خیلی بیشتر میشناسم. بیشتر سینمای ایرانو سینمای هنری میشناختم به خاطر جایزه هایی که برده فیلمای ایرانی، فیلمای آرتیستیک ایرانی بیشتر، مخصوصا جدای نادر از سیمین که در واقع میگه که نه فقط فیلم ایرانی مورد علاقه من، بلکه فیلم مورد یکی از فیلمای مورد علاقه من هست. قیسی اضافه کنم. همه جای دنیا خب فیلم تبلیغاتی رو از فیلم‌های آرتیستیک جدا می‌کنن، زحمت‌های مختلفی هم داره، ولی اینجا حتی فیلم تبلیغاتی منظورش فیلم گیشه‌ای و پرفروش و پر از ستاره است. میگه که من متوجه شدم که توی ایران حتی برای فیلم‌های پرفروش و گیشه‌ای زحمت زیادی انجام میدن آدم‌ها و بازیگرا خیلی تلاش می‌کنن، حتی گروه‌های پشت صحنه مثلا تو اروپا اینجوریه که 12 ساعتشون تموم شد میگه به ما چه، ما میریم، ولی میگه که مثلا بچه های پشت صحنه ایران اصلا این شکلی نبودن، همه دلشون میخواست که اتفاق بهتر برای فیلم بیفته، برای همین خیلی دوست داشته. بله ببینید کار کردن با آزیتا موگویی که خیلی هم سختگیر و وسواس داره، اصلا از تجربت با آزیتا موگویی پس تمام میگی؟ آزیتا is a boss. آزیتا رئیسه. رئیس. همین. She's amazing. She's a like she's a very powerful woman and she controls everything and everything is in her mind. میگه که خیلی زن قدرتمندیه، خیلی از پس همه چیز برمیاد. از وقتی من فقط همینجوری نگاهش می‌کردم که چقدر خفنه. بعد میگه بوبولینا یه دختر افسانه‌ایه توی یونان که بر علیه ترکیه می‌جنگه و خیلی قهرمانه و تو ذهن من آزیتا شبیه بوبولیناست. She was like a strong woman like the boss and she actually took a whole ships and fought the Turks.
So she's like Bulina. اسم چند تا از سوپر استارهای ایران رو میتونی با هم بگی؟ یعنی شناختی داری ازشون؟ نوید محمد زاده. میگه اگه اسم کوچیکش رو بگم کمکم میکنی؟ آره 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 آره. چون که فامیلا تلفظش برای سخته. بله. Like نوید محمد زاده. حامد خدی. حامد بهداد. رضا گلزار. نمیتونه. Even now that you say it. Yeah, but I know, but like the names is so difficult for me. میگم میدونم تصویرشون رو میبینم میشناسم، اسمو خیلی برام سخته تلفظش. خیلی بد شد من اینجا. اولین چیزی که شما فردا سفر دارین، برمیگردین به یونان، اولین چیزی که از ایران واسه دوستات یا اقوام تعریف میکنی چیه؟ واقعی واقعی از ایران. The hospitality I have to say I spent here one در مورد مهمون نوازی ایرانی ها صحبت میکنم که غذاشون چقدر خوب بود، اصفهان چقدر شهر قشنگی بود. I was surprised. I didn't expect that. یه جایی که یونانی میتونه واسه هم بگی که خیلی بامزه باشه، البته قابل پخش باشه تو ایران. So like Cretans have this thing that no matter if they do something wrong or fault, they're still right. You know, but they have a way to do it. So this old guy in Creta, in one village, and he's sitting outside his house, having komboloi, you know komboloi? میگه که یه مردی بوده حالا تو همین منطقه شون که حالا خیلی بامزن و اینا، این اون خونش نشسته بوده، زنش هم تو بوده، همینجوری برای خودش هیچ کار نمی کرده. یه مرد انگلیسی میاد بهش میگه که تو انگلیسی حرف میزنی؟ میگه نه بابا. یه دونه فرانسوی میاد میگه که فرانسه بلدی صحبت کنی؟ نه بابا. میگه چینی میاد، آره چینی میاد، ایتالیا میاد، پنج نفر میاد بهش میگه که آره. من دیگه خسته شدم اینا. زنش میاد میگه اگه یه دونه از این زبانا رو بلد بودی میتونستی با اینا ارتباط برقرار کنی. میگه بابا اینا پنج تا زبان بلدن، نتونستم با من ارتباط برقرار کنم. And that's very typical of our culture. No matter if we're wrong, we are right. میگه این چیز تیپیکاله تو فرهنگ ما. موقعی هم که حتی حق با ما نیست، حق با خودشونه. ما ایرانی‌ها رسم و رسوم‌های مختلفی داریم، به ویژه تو مراسم‌های ازدواجمون. میخوام ببینم که چقدر شبیه یونانیاییم. مثلا اینکه ما وقتی دختر پسر می‌خواد ازدواج کنه، یه چیز داریم اسم جهیزیه، یعنی که خانواده پدر و مادر در واقع دختر وسایل زندگی رو واسه اون دختر آماده کرد. در قبالش مهریه داریم، یه چیزیه که بابتش سکه طلا می‌گیریم از پسر. می‌خوام ببینم که شما رسم و رسوماتتون چه شکلیه. The older days, like up to the 60s, 70s, maybe early 80s, it was very similar. میگه ما 70-80 سال پیش یه همچین رسمایی داشتیم، ولی با این تفاوت که دختره باید همه چی که میداش، هیچی، خونه هم باید مام باباش بهش میدادن، ولی پسرها نه، همینجوری هیچی هیچی میومد. Prika, so the father had to make sure he can work and have prika for his daughter so he can find a husband. Otherwise, she was useless. بهش میگم پریکا، یعنی بابای باید خیلی کار میکرده تا پول درمیورده تا این پریکا رو برای دخترش فراهم کنه. آره دختر شوهر بده بره، دقیقا. و اگه مثلا نمیتونست این پول در بیاره، بدبخت میشده دیگه، دختر بیشوهر میمونه. پس در واقع اونجا هم کم بوده شوهر داریم. No, these days is different, you know. These days it's more like a new style. میگه نه دیگه الان خیلی مدرن شده و دیگه استایلای جدید زندگی دارن و قبلا فقط پریکا مهم بود، الان مهمه که خوشگل باشه و فلان. و اینکه به عنوان سوال آخر، اینکه مردم ایران چرا باید برن فیلم ایده اصلی رو ببینن؟ و در واقع دوست دارم خودت از طرف یک، در واقع به عنوان یکی از بازیگرای فیلم ایده اصلی، مردم ایران رو دعوت کنی که این فیلمو که الان رو پرده سینما ایرانه ببینن و تمام. This is the last question. They should go watch our film because first of all they're gonna see great acting, great directing, and I'm not saying that because I'm. میگه که اول از همه به خاطر اینکه میرن بازی‌های خیلی خوب می‌بینن، کارگردانی فوق‌العاده می‌بینن،
اینم به خاطر این نمیگم که من توش بازی کردم، به خاطر این میگم که رفتم فیلمو دیدم. بعد دیگه غیر از این یه فیلم لاکچری میبینین، خیلی نماهای مختلف از کشورهای مختلف، سکانس‌های خیلی زیبا، ماشینای خیلی گرون مثل مثلا لامبورگینی، این چیزا رو میبینین و خیلی هم هیجان داره و خیلی هم فیلم رازآلوده، یعنی نمیتونی کشف کنی که مثلا 10 دقیقه بعد چه اتفاقی قرار بیفته. مانوس مرسی که ما افتخار دادی، خیلی لذت بودیم از گپ زدن با شما. Now I know why you're so famous. You have this charisma which is scary, but I'm very happy I came here. میگی الان فهمیدم چرا انقدر معروفی، این کاریزما و قیافه ترسناک و موقع حرف زدن. خیلی ممنون، خیلی تشکر. It was difficult but I would do it again. خیلی سخت بود ولی پیش بیاد بازم با تو مصاحبه کنم. مرسی. Thank you.